هرگهی در آرزوی شیر بردارم قلم، در خیالم روی ترسون زاده گردان می شود. هم قلم را هم مرا خاموش گریان می کند. اشک من اشک یتیم شیر باران می شود. همچون نام شاعری تاجیکستان عزیز، نام او را دوش در گهواره ازبر کرده ایم. بر لب ما شعر او در کودکی آمد هنوز، شعر او را نوش جان با شیر مادر کرده ایم. خنده طفلانه او را به یاد دارم، اگر خنده طفلانم از طفلی می آید به یاد. کودکی و نوجوانی مانده بود در او هنوز، عاشقی و عشق مادرزادی او پاینده بود. باغ شهر ما که بوی نوروسان می کند، بوی یاران بوی آغوش عزیزان می کنند. گرچه باغ میوه شاداب و شیرین داده است، بوسه های عاشقان و شیر ترسان زاده است. خلق بر شیر و تر و بر گرمی دیدار او، چون به اقلیم وطن بسیار عادت کرده بود. هر کوههای بود ترسان زاده میرزا خلق بود، هر کوههای خلق بود میرزا ترسان زاده بود. گرچه عمر پای بیرون داشت از مأوای خویش، با جهانگردی اگرچه در جهان مشهور بود، جای او را در وطن خالی نمی دیدیم ما. او نه چون دیرینه چون آینده از ما دور بود. باز هم او رفت، جایش این سفر آزاد ماند. از سفرهای پسینش این سفر در یاد ماند. این سفر نزدیک بود ره تا لبی ورزاب بود، لیک چون ورزاب در چشمان مردم آب بود. هرگهی در آرزوی شیر بردارم قلم، در خیالم روی ترسون زاده گردان می شود. هم قلم را هم مرا خاموش گریان می کند. اشک من اشک یتیمی شیر باران می شود. آن که می پرسند مرا آن شاعری ممتاز کو، تا جوابش را بگردانم مرا آواز کو. من نمی گویم که او در دار دنیا رفته است، جای او در دیده بود اکنون به دلها رفته است.